آقا یالا سلام علیکم، امیدوارم حالتون خوب باشه بچه ها. عمو دیو هستم. خوش اومدید به اولین ویدیوی چنل. امیدوارم که همه چی بر وفق مراد باشه. بتل پساتون رو خریده باشید، پینگا زیر 100، اسکوادا فعال، کلنا فعال، خلاصه اشغال کنید. ببینید دوستان، از اون جایی که این چند روز اخیر یه سری دراماهایی پیش اومده بود و درگیری بین ما و یک کلن دیگه ای که حالا میدونید کیان پیش اومده بود، قرار بود که اولین ویدیوی چنل راجع به این اتفاقات باشه. یعنی من خودم موافقت نکردم با بقیه چون مسخره است. ویدیو بعدی هم میتونیم بذاریم، به هر حال چیز مهمی نیست. آبروی این کلن رفت دیگه، چون کاملا واضحه چه کاری کردن و خلاصه خودشون رو میگیریم. زیاد اتفاق خاصی نبوده. حالا سیزن جدید اومده، یه گان جدید اومد با یه استرایکر جدید. اگر شما پابجی نیو استیت و کال آف موبایل بازی کرده باشید 100% با این گان آشنایی دارید. اسم گان MCX اسولت رایفل، همون AR خودمونه، اصطلاح رایفله. داخل پابجی نیو استیت دقیقا همین گان، همین اسم اونجا بود. داخل کال آف موبایل هم M13 به شدت شبیه این گانه. خب و الحق اصلا تو هر گیمی این گان واقعا گان خوبیه. و یه استرایکر جدید هم داریم که راجع به قدرتاش و اینا واسه تون یه سری توضیحاتی آماده کردم. آخر ویدیو هستن اینا، هم اتچمنت هم راجع به قدرتای استرایکر جدید، همه اینا آخر ویدیو هستن. این میون ویدیو فقط گیم پلیه. نه از دوست عزیزمون رضا وینتر گرفتیم، چون من خودم پینگم خیلی بد بود، کلا دیسکانکت میشدم داخل مچ. حالا بچه‌ها توی خونه دوستای عزیز من، از اونجایی که اتچمنت خیلی ایزیه، توضیحات راجع به استرایکر خیلی ایزیه، تست گانم که دارید داخل همین گیم پلی میبینید. من آخرش تو شوتینگ رنج هم یه تستی باش میکنم، رنجش و اینا رو بازم ببینید، اتچمنت اصلیو. و این الان تا آخر ویدیو تقریبا فقط گیم پلیه، میتونید بشینید نگاه کنید. اگرم عجله دارید میخواید سریع بردارید امتحان کنید، خیلی راحت برید ته ویدیو بردارید، اونجا بازم توضیحات رو میدم بهتون. Mega kill! Taking hit! Using a bandage. Triple kill!
خب بچه ها این از اتچمنت. ببینید به نظر من یه رایفل باید بتونه مید رنج و رنج رو بزنه، چون برای کلوز رنج و هیپ فایر قشنگ SMG ساخته شده. من سعی کردم اتچمنت رو جوری بچینم که هم رنج اوکی داشته باشه، هم لگد یا ریکویلش کم باشه، هم ایمتون سریع بیاد بالا. یعنی گان واقعا خوبیه. من لژند اینو این سیزن بتل پس بگیرم حداقل کیل مسیجش رو وا میکنم. گان واقعا خوبیه. خب حالا اصلا قدرت این دافی شکارچیمون استرایکر جدیدمون چیه بچه ها؟ این ابیلیتی و این اسکیلی که میبینید این یه تیریه که حدود 5 متر برد داره، از بین دیوارا رد میشه و به هر انمی بخوره باعث میشه که تا 10 ثانیه نتونه اسپرینت بره، یعنی سریع بدوه. دیدید دیگه اسلاید میزنید سور میخورید میرید دیگه، نمیتونه این کار رو انجام بده. حالا قدرت دوم استرایکر چیه؟ این هم همین یه تیر پرت میکنه. این تیر سنسور داره، انمیتون پشت دیوار یا هر جای دیگه باشه نشونتون میده تا 7 متری اون سنسور. ولی یه عیبی داره، اینه که اگه به اون سنسور تیر بزنن سنسور میشکنه و دیگه کار نمیکنه. خب سلاطین دیگه وقتشه که حمایتاتون رو شروع کنید. ساب، لایک، کامنت، چنل تلگرام، همه اینا رو بیاید یه حالی به عمودیو بدید. با ویدیوهای بعدی، اتچمنت های بعدی میبینمتون. عشقا فعلا خداحافظ.